سلام بر مهندسان آینده داری که توی کشور رومانی رشته مهندسی رو خوندیم و میخوایم برای کار به کشورهای دیگه از جمله کشورهای اروپایی، آمریکا، استرالیا و کانادا مهاجرت کنین. دوستان این ویدیو به درد شما میخوره، پس تا آخر ویدیو با من همراه باشین. رشته‌های مهندسی برخلاف رشته‌های پزشکی که خیلی مثلا حالت ریجستری و آزمون و اینا دارن، براشون کار کردن تو کشورهای دیگه یکم راحت تره. یعنی با مدرکی که از رومانی میگیرن به راحتی میتونن تو کشورهای دیگه کار پیدا بکنن. برای کار با رشته مهندسی شما نیاز دارین که تو بعضی از آزمون‌های حرفه‌ای یا انجمن‌های حرفه‌ای رجیستر بکنین، همچنین زبان کشور مقصد رو یاد بگیرین مثل اون یکی رشته ها. پس با هم به دیگه بریم کشور بررسی بکنیم. اولین کشوری که میخوایم بررسی کنیم کشور آلمان هستش. کشور آلمان یک کشور صنعتی هستش و همیشه نیاز به مهندسی داره و کار مهندسی به نظر من اونجا خیلی خوبه. زبان در حد B1 یا B2 میخواد، یعنی مثل پزشکی ها نیستش که C1 و اینا بخواد. و اینکه از طریق anabin.de فکر کنم که درست تلفظ کردم، نمیدونم چون آلمانی یه جور دیگه تلفظ میکنن. اونجا رجیستر میکنیم مدرکتون رو که بررسی میکنه از لحاظ اعتبار. اما اینو اونایی که مثلا توی رومانی درس میکنن مطمئن هستن که مدرک مهندسی رومانی 100% توی آلمان مورد تاییده. و دومین موضوع ویزا هستش که خیلی راحت براتون صادر میکنن برای کار و اینکه شما باید یه تعداد مثلا شرکت اینا پیدا بکنین که مثلا پروژه اینا بدن بهتون، به نوعی خودتون رو ثابت بکنین که دنبال کار هستین و فلان و به راحتی میتونین ویزا بگیرین و برین توی آلمان کار بکنین. الان بخوام مثلا در مورد درآمدا صحبت بکنم. رشته مهندسی برق 45 تا 70 هزار یورو سالانه هستش، مکانیک 43 تا 65 هزار یورو، عمران 40 تا 60 هزار یورو سالانه هستش، کامپیوتر 50 هزار تا 80 هزار یورو سالانه هستش، صنایع 45 تا 65 هزار یورو سالانه درآمدشونه. سایتشون هم میکیتین جرمنی هستش، منبعی که حالا من میگم. و از اون رجیستر هم که گفتم کدوم سایت برین رجیستر کنین مدرکتون رو و معادل سازی هم نیست، حالت رجیستری هستش. برای کشور استرالیا آیلتس آکادمیک 6 یا یکم بالاتر 6.5 اینا، همون در حد B2 میخوان دیگه. معادل سازی از طریق انجینیرز استرالیا برای همه رشته ها هستش. شما باید برای کشور استرالیا هم یه دونه گزارش شایستگی یا CDR ارسال بکنین که حالا نمونه هاش همیشه توی اینترنت هستش، میتونین پیدا بکنین. درآمد میانگین اکثر مهندسا توی استرالیا 70,000 تا 120,000 دلار استرالیا هستش. بعد من اون سایت انجینیرز استرالیا هم میذارم توی دیسکریپشن، از اونجا میتونین بردارین. آمریکا برای ویزای کاری شما باید تافل یا آیلتس داشته باشین. برای آمریکا باید ویزای EB2 یا H1B رو بگیرین که این کلا یه داستان دیگه هستش، یکم ویزای کاری و ویزای تخصصی هستش و مسیرش خیلی طولانیه. من اگر بخوام اینو بازش بکنم اولا که در اون حد نمیدونم و اما میتونین توی همین یوتیوب سرچ بکنین که ویزای EB2 یا H1B چطوری میتونین بگیرین. تا اونجایی که من میدونم ویزای نخبگانینا هستش و شما باید مقاله چیزی ارائه بدین. برای آمریکا درآمد رشته مهندسی کامپیوتر 80,000 تا 150,000 دلار آمریکا هستش. برق و مکانیک البته این سالانه هستش. رشته های برق و مکانیک 70,000 تا 130,000 دلار آمریکا سالانه هستش. عمران و صنایع 65 تا 110,000 دلار سالانه هستش. کانادا آیلتس آکادمیک 6.5 میخواد و اینکه باید توی انجمن مهندسان هر استان رجیستری بکنین. مثلا برای آنتاریا توی PEO رجیستر بکنین. و اینکه میتونین توی انجینیرز کانادا که سایتشون میذارم، انجینیر این ترینینگ هستش EIT، اونجا ثبت نام بکنین. یه دونه آزمون P.Engineering بدین و اینکه درآمد مهندسین تازه کار سالانه 55 تا 80 هزار دلار کانادا هستش.
اگر تجربتون زیادتر باشه این مبلغ به $110,000 کانادا میرسه. برای انگلستان آیلتس 6.5 آکادمیک میخواد. توی ICE باید ریجستریشن بکنید یا Institution of Engineering and Technology باید ریجستر بکنید. درآمد مهندسین توی انگلیس 30,000 تا 50,000 پوند در سالهای اوله که تا 70,000 پوند هم میرسه. این سال اول که میگن چون هر سال روی این حقوقا میاد. کشورهای شمال اروپا، اسکاندیناویا مثل سوئد، نروژ، فنلاند با انگلیسی میتونین کار بکنین چون به مهندسی نیاز دارن. اما اگر زبان اون کشورها رو بلد باشین مزیت حساب میشه، باین حساب میشه و شما میتونین راحت‌تر کار پیدا بکنین. مدرک معمولا در پروژه های خصوصی نیازی به ریجستری نیست و اینکه اگر میخواین کاریابی پیدا بکنین توی کشورهای شمال اروپا یا کشورهای اسکاندیناوی من سایتشون میذارم و از اونجا میتونین دنبال کار بگردین. اینایی که من میگم با مدرک رومانی هستش. بچه‌ها میان مثلا میگین که من ایران مهندسی تموم کردم، این چطوریه؟ این مسیرش متفاوته. من فقط برای اونایی که توی رومانی خوندن و میخوام برن یکی کشورهای اروپایی کار بکنن یا توی آمریکا، استرالیا اینا کار بکنن اینو میگم. و اینکه درآمدش 35,000 تا 60,000 یورو بسته به تجربه و کشور متفاوت است. این هم سالانه هستش این مبلغ. برای اون یکی کشورهای اروپایی مثل هلند، فرانسه، بلژیک، اتریش به غیر از یعنی کشور آلمان که خیلی رو زبانش حساسه و همیشه مدرک زبان آلمانی میخواد، اون یکی ها رو میتونیم با مثلا توی هلند با زبان انگلیسی کار بکنیم. بازار کار آیتی هم خیلی خیلی خوبه. و اینکه توی فرانسه و بلژیک باید مثلا زبان فرانسوی رو بلد باشین یا هلندی بلد باشین. بلژیک مثلا یه قسمتش هلندی صحبت میکنه، یک قسمتش فرانسوی صحبت میکنه. و اینکه ویزای کاری داشته باشین، یعنی از اونجا براتون جاب آفر بفرستن و ویزای کاریتون تکمیل باشه و بعد بتونین برین اونجا کار بکنین. برای اتریش نیاز به زبان آلمانی داره و ویزای بلو کارت نیاز داره و درآمدشون بسته به کشور متفاوته. هر کشوری که از اینا که گفتم 35,000 تا 65,000 یورو اول کار هستش و سال به سال اینا زیاد میشه، بستگی به پروژه هم داره، تعداد پروژه هم داره. و اینکه رشته هم مثلا مهمه که مثلا توی اروپا اکثرا میگم دیگه به رشته عمران اینا زیاد نیاز دارن. آیتی بیشتر مثلا توی هلند نیازه، توی آلمان اکثر مهندسی ها نیاز هستش. مهندسی خودش جز رشته هاییه که مدرکش تو اکثر کشورها معتبر هستش و پیدا کردن کار تو مهندسی راحت تر از اون یکی رشته ها هستش، مخصوصا اگر سابقه کاری داشته باشین یا زبانتون خوب باشه. این زبان اینا مثلا امتیاز میشه دیگه. مثلا میخوایم برین نروژ یا سوئد، نگاه میکنن اگر زبان سوئدی نروژی بلد باشین امتیاز حساب میشه. قبل از هر اقدامی هم به این سایت هایی که توی دیسکریپشن میذارم مراجعه کنین و ببینین که شرایط چیه، چه مدارکی نیازه و چی کار میتونین بکنین. یا ایمیل بدین به هر شرکتی که میخواین مثلا برین اونجا کار بکنین که براتون چطوری جاب آفر قراره بفرستن، چطوری بکنن. اکثرا میان و مصاحبه میکنن، یعنی به صورت آنلاین باهاتون مصاحبه میکنن که ببینن که شرایط شما چطوریه و شرایط خودشون رو توضیح میدن. بازم اگر سوالی داشتین توی کامنت ها ازم بپرسین، خوشحال میشم که بهتون کمک بکنم. و هر کسی هم که از مهندسین توی اروپا دارن کار میکنن، هر تجربه ای داشتین، خوشحال میشم که توی کامنت ها بنویسین، منم با بقیه شیر بکنم و پین بکنم که اون یکی هم مثلا بتونم راحت تر مهاجرت بکنن. و امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. اگر مفیده لطفا لایک کنین، سابسکرایب بکنین، خوشحال میشم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.